فصل چهارم. درس دهم. محمد ابن زکریای رازی، کاشف الکل. در حدود 1000 سال پیش در شهر ری جوانی میزیست که بعدها به نام رازی شهرت پیدا کرد. وی بسیار کنجکاو و دقیق بود و به کسب علم شوق فراوان داشت. ریاضیات و نجوم و بیشتر علوم زمان خود را در روزگار جوانی فرا گرفت. چون در آن زمان دانشمندان به کیمیاگری می پرداختند، وی نیز به این کار علاقه بسیار پیدا کرد. کیمیاگران می‌خواستند ماده‌ای به دست بیاورند که با آن فلزات دیگر را به طلا تبدیل کنند. رازی برای رسیدن به این مقصود روز و شب به آزمایش‌های گوناگون می‌پرداخت. بر اثر همین آزمایش‌ها به چشم درد مبتلا شد. ناگزیر به پزشکی مراجعه کرد. میگویند که پزشک برای معالجه چشمهای رازی 500 سکه طلا از او گرفت و چنین گفت: کیمیا این است، نه آنچه که تو در جستجوی آن هستی. این سخن در رازی بسیار اثر کرد و از آن پس به تحصیل دانش پزشکی پرداخت. در آن زمان بغداد مرکز علم بود. رازی به آنجا رفت. مدتها از عمر خود را صرف تحصیل پزشکی کرد و شهرت فراوان یافت. سپس به وطن خود بازگشت. رازی در شهر ری بیمارستانی تأسیس کرد و در آنجا به درمان بیماران و تدریس دانش پزشکی پرداخت. چون رازی بزرگترین پزشک زمان خود شناخته شده بود، بسیاری از امیران او را برای مداوای بیماران به دربار خود دعوت می کردند. رازی گذشته از مداوای بیماران و اداره بیمارستانها در حدود 250 کتاب نیز نوشته است. بیشتر این کتابها مربوط به دانش پزشکی است. معروفترین آنها حاوی نام دارد. کتاب‌های مهم رازی به زبان‌های خارجی ترجمه شده است و سالها استادان بزرگ در دانشگاه‌های مشهور جهان این کتاب‌ها را تدریس می‌کرده‌اند. الکل که امروز موارد استعمال فراوانی در صنعت و پزشکی دارد، از کشفیات این دانشمند بزرگ است. این پزشک و دانشمند و کاشف عالی مقام که یکی از مفاخر ایران است، در شهر ری، یعنی همان جا که به دنیا آمده بود، درگذشت. کلید تمرین 66. ب. 1. رازی مردی کودن و بی دقت نبود. 2. الکل هرگز از کشفیات بی اهمیت به شمار نرفته است. 3. گاندی به هندیان می گفت محصولات بومی را مصرف کنید. 4. این مقاله به وسیله یک نویسنده گمنام
نوشته شده است. 5. رسانه‌های گروهی باید واژه‌های بومی را به کار ببرند. مترادف، در حدود تقریباً، زیستن، زندگی کردن، دقیق، با دقت، شوق، اشتیاق، نجوم، ستاره شناسی، زمان، روزگار، فرا گرفتن، یاد گرفتن، علاقه، میل، مقصود، هدف، بر اثر، در نتیجه، معالجه، مداوا، درمان، تحصیل، کسب، گذشته از، علاوه بر، خارجی، بیگانه، تدریس کردن، درس دادن، استعمال، کاربرد، عالی مقام، بلند پایه، مفاخر، افتخارات، مشهور، معروف، متضاد، دقیق، بی دقت، مهم، بی اهمیت، خارجی، داخلی، بومی، مشهور، گمنام.